ظاهر قضیه اینه که این در زمان خلافت بنی عباس این لباس شروع شده و لباس اشراف بنی عباس و لباس قضات دربار بنی عباس و مفتیان دربار بنی عباس بوده و همچنین که بنی عباس میدانید که شعار آنها سیاه بود، چون ابو مسلم خراسانی وقتی که از خراسان لشکر آورد غلامی داشت، با اون غلام خود گفت چند رنگ لباس را گفت این را بپوش، اون را بپوش، اون را بپوش، تا اینکه رنگ سیاه را پوشید. وقتی نگاه کرد دید که یک هیبت خاصی دارد و از این رنگ در دل مردم وحشت میافتد، لذا این رنگ را ابو مسلم انتخاب کرد و این شعار بنی عباس شد و اینها این شعار را بلند کردند که ما انتقام خون سید الشهدا علیه السلام را میگیریم و ما انتقام خون شهدای کربلا را میگیریم و ما انتقام خون زید را میگیریم و ما از اهل بیت هستیم و اینها از بنی هاشم بودند. بلا